یادمه یه شرکت پارس امریک بود که برادر ناتنی من اونجا کار میکرد که خب بزرگتر از ما بود. اونجا کار میکرد. یه روز به من آمد گفت که تو بلدی تقویم بکشی؟ این زمانی بود که من تو امیرآباد بودم. گفتم آره. گفت بکش، برای که این آقای گابریلیان یه تقویم میخواد. صابون مایع لاو وارد کرده بود، میخواست این تقویم، این صابون مایع لاو آگهی کنه. که من تو خوابگاه امیرآباد یه چیزی کشیدم و دادم به برادر بزرگم، برده بود و اون آقا خیلی خوشش آمده بود و این خوش آمدن از طریق برادرم به من منتقل شد و من خیلی خوشحال بودم. در واقع من نقاشی کردم، اون گرافیک نبود، نقاشی کردم. یه خرمن گل بود. همون باعث شد که من یه مقدار برم مثلا حروف چینی ها رو یاد بگیرم، چاپو یاد بگیرم. همین چاپخونه سکه که هنوزم هست اونجا کلی رفتم، من شاگردی کردم. تا گرافیکو از لیتوگرافی و اینها من شروع کردم، یعنی زینک سانتیمتری 10 شایی میتراشیدم. منتها وقتی زینک رو میتراشیدم کالر سپریشن به معنای امروز رو یاد گرفتم و کشیده شدم به این سازمان های تبلیغاتی. منتها اولین درآمدی که من داشتم، شبش زنگ زدم به بابا که بابا برای من پول نفرست. بعد گفت نه آخه تو اونجا چیکار لازمت میشه؟ گفتم من هر وقت لازم داشتم زنگ میزنم بهتون میگم. که خوشبختانه دیگه هیچ وقت لازم نبود که 2 مرتبه. پس کانون آگهی زیبا اون وقتا تو کوچه برلن بود، آقای نعمتی. اونجا هم پارت تایم میرفتم. از اون آقای یوسف موسی اونجا کار میکرده، آقای جورج. خیلی چیزا یاد گرفتم. منتها کار تو سازمان‌های تبلیغاتی رو دوست نداشتم، ولی مجبور بودم به خاطری که لااقل هزینه نقاشی بکنم این کارا رو بکنم. یک کاری پیدا شد که تصویرگری بود. من بلافاصله از سازمان تبلیغاتی خداحافظی کردم، رفتم مجله‌ای به اسم تلاش که اونجا دیگه کار تصویرسازی میکردم. خب اون کار رو دوست داشتم. بعد یادم فرشید مسخالی هم صدا کردم، گفتم تو بیا لیات کن، منم تصویرسازی میکنم. دیگه با هم اونجا شروع کردیم. یا آقای دکتر صفا می آمدن مجله تلاش، بعد مثلا اغلب می آمدن می نشستن پیش من. بعد آقای دکتر صفا گفت که تو کارات به خوبی چرا نمیری تلویزیون؟ من برای که آماده باشم برای اونجا آمدم، یه پورتفولیو برای خودم درست کرده بودم، مثلا کار گرافیک کرده بودم، کار عکاسی که کرده بودم، به اضافه که رفتم یه مطالعاتی توی تکنولوژی تلویزیون پیدا کردم، دکورای ساختم با مقوا، عکس میگرفتم که واسه خانم فردی گوهری این کارای منو مثلا میدید. منتهایشون پیداش نبود. فردا می اومدیم، پس فردا می اومدیم دیگه. اون بچه های قسمت فیلمشون لابراتوار فیلم اون پشت بود،
همه دیگه با من آشنا شده بودن. یه روز پیششون بودم، یه صدای تق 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 اومد، گفتم این صدای پای فرید گوهری. دیدیم یه خانومی رو سلامی کردیم و رفتیم تو اون اتاق دکور. اتاق دکورم من دیدم یه سری هستن که با هم فرانسه حرف میزنن، ایرانی بودن ها. گفتم یا علی من کجا آمدم، اینا هم تحصیل کرده فرانسه، ما بچه دهاتی. در این موقع منم یه سری کارام رو لایت باکس گذاشتم که ایشون ببینه اسلاید ها و اینا. در این موقع 2 نفر آمدن تو اون اتاق که یکیش ایرانی بود یکیش فرانسوی بود، که این دکوراتورها همه بلند شدن سرپا و اینا، منم نمیشناختم کی بود. یه مقدار صحبت کردن با این بچه های دکور، از این ورک آمدن رد شن، سر این لایت باکس این اسلایدهای منو برداشتن نگاه کردن و بعد اون آقا ایرانی پرسید فرید اینا کاری کیه؟ گفت کار اون آقاست. منم کوچولو بودم لاغر. گفت تو کجا تحصیل کردی؟ گفتم تهران. اینا به او فرانسویه نشون داد و از در که خواست بره گفت فرید ایشونو بگیرین. یک روز دفتر جشن هنر جلسه داشتن توی همین ساختمون آجوری. بعد این رئیس ما که خانم گوهری بود گفت که اندازه های مختلف این پوستر رو که حالا 100x70 و کوچیک‌تر که چاپ شده بود بعد از ظهر بیار دفتر جشن هنر، ما اونجا جلسه داریم. گفتیم چشم. ما بعد از ظهر رفتیم و در زدیم و پوسترها رو دیگه جلسه تشکیل شده بود، دادم بهشون و اونجا سرپا واسطه بودن. بعد آقای صفاری داشت میگفت اگر میشد ما برای بخش نقاشی و مجسمه سازی هم یه پوستر میداشتیم خیلی خوب بود. به جلسه داشت میگفت، منم داشتم استراق سم میکردم. ولی فردیگاری گفت بابا این پوستره را هوشنگ، که همون منظورشون هوشنگ کاظمی 6 ماه طول داد. من گفتم من میکشم. همه برگشت نگاه کردن، تو بلدی؟ گفتم حالا شما که پوستر ندارین، اگر من کشیدم خوب شد خب به نفع شما، اگرم بد شد که خب شما پوستر ندارین دیگه، برو بکش. دیگه کاغذ گلاسه 100x70 گذاشتم جلو، آرت ورکش رو طراحی کردم. فردا صبح شب نخوابیدم، هم تو اداره بودم تا این تموم بشه. فردا صبح زنگ زدم به آقای صفاری، گفت که ساعت 11 من میام اونجا تلویزیون کار دارم، به شما هم سر میزنم. ساعت 11 اومد، اینو دید، گفت اینو کی کشیدی؟ گفتم دیشب. خودت کشیدی؟ گفتم خب آره دیگه خودم کشیدم. خیلی خوشش آمد. بعد گفت چاپش؟ گفتم چاپش من ظرف یه روز براتون میکنم. امضام آمد اون زیر. بلافاصله چاپش کردیم و بعد تحویل دادیم. و این پوستر وقتی تو شیراز توزیع شده بود خیلی از فرنگی ها می آمدن، من امضا میکردم بهشون میدادن. این آثار جشن هنر شیراز چون خارج از کشور میره موقعیتی بود برای که من این کار رو شروع کنم و شروع کردم و تأثیرگذار بود. مثلا آمدم تو 5مین جشن هنر از طغرانویسی استفاده کردم که تا قبل از اصلا تو گرافیک ایران سابقه نداشت. وقتی من کار رو میکردم اغلب همکارامون میگفتن تو امولی، یعنی اگه مثل خارجی ها کار نکنی میشی امول. منتها همون پوستر وقتی چاپ شد، پوستره تا موزه هنرهای مدرن نیویورک هم رفت که الان جزو مجموعه اوناست.
جزو مجموعه موزه جورج پومپیدو فرانسه هم رفت، تو لندن دیزاین سنتر هم رفت، کتابای اختصاصی تو زمینه گرافیک دنیا چاپش کرده. دارالمعارف بریتانیکا سال 2005 ریوایز 2005ش یک مقاله بود توش که راجع به گرافیک در هنر گرافیک در کشورهای در حال توسعه، که تو اون مقاله اون اندیشمندی که مقاله نوشته بود که همه تحت تأثیر گرافیک غربن، ولی هنوز پیدا میشه یک کسانی که از ایران و این منطقه آسیا بنده رو معرفی کرده بودن، یه نفر از آرژانتین، یه نفر از افریقا، که اینها کسانی هستن که هنر گرافیکشون به روزه ولی کاراکتر فرهنگشون رو درش هست و شخصیت خودشونو دارن، که توی دارالمعارف بریتانیکا به ثبت رسید. و از اون به بعدم تا الان باز من هنوز این کوشش رو دارم ادامه میدم تا خدا چه بخواد. بالاخره با اون مسائلی که اون سیستم مدیریت صنعتی تو تلویزیون ایجاد کرد، کمترین حقوق به من دادن. دست که من داشتم آرت دایرکتوری میکردم، انتشارات سروش و کتاباش و مجله هاش و اینا رو. بعد اعتراض کردم، خب مدیریت صنعتی گفت خب خودت گفتی تو لیسانست گرافیک نیست، لیسانست نقاشیه. دیدم راست میگه، چون من اونجا گفتم کسی که لیسانسش گرافیک باشه بزنه پوانش اینجوری میشه. اینا گفتن طبق اون چیزی که خودت دادی تو چون تحصیلات تخصصی نیست، خب تو اون جدول اینجوری شده. که من دیدم اونم راست میگه، منم نمیخواستم قوانین رو تغییر بدم. زمانی بود که مرحوم کریم امامی مدیر عامل انتشارات سروش بود. گفتم آقای امامی تا یه ماه دیگه من هستم خدمتتون، بعد من میرم دیگه. کجا؟ گفتم من استعفا میدم میرم بیرون مثل بقیه رفقا آتلیه باز میکنیم. نه نمیشه. گفتم ببین اینه دیگه، نتیجه کار اینه. من اینجا مثلا 27 نفر اصلا اونجا رو من درست کردم، بعد حالا حکم یک گرافیست یک رو دادن به من. هادی هزاوی نیویورک دیگه آمده بود تو همین انتشارات سروش پیش من، دیدن گفت که دانشگاه پرت هم خیلی خوبه. یه لوله از پوسترها من دادم به اون فردا 2-3 روز بعدش آزمون نیویورک بود، برده بود دانشگاه پرت که یکی از مدارس خوب دیزاین امریکاست که 130 سال تجربه داره. یه هفته نشد ما رو قبول کردن. اینکه بلافاصله رفتم دانشگاه پرت که بورسیه صدا سیما، منتها وقت که رفتم اونجا، اینجا شروع شد انقلاب، هیچ پولی برای من نیومد.